فراغ مشت خاک از نوریان افزون شود روزی. زمین از کوکب تقدیر او گردون شود روزی. خیال او که از سیل حوادث پرورش گیرد، ز گرداب سپهر نیلگون بیرون شود روزی. یکی در مانع آدم نگر، از ما چه میپرسی؟ هنوز اندر طبیعت میخلد موزون شود روزی. چنان موزون شود این پیش پا افتاده مضمونی، که یزدان را دل از تأثیر او پرخون شود روزی.